امروز میخوام روی یه فیدیلیتی کار کنم که در عقبش همونطور که مشخصه خوردگی داره. چطوری تونستم از این حالتی که میبینی تبدیلش کنم به این حالت؟ مالک خودرو تصمیم گرفته بود که فلاپ زیر در رو عوض کنه. فلاپ قدیمی رو در میارم که آخر سر فلاپی که نو گرفته بود و براش نصب کنم. بعد از پاک کردن در متوجه قسمت‌های آسیبیده رنگ میشیم. این قسمت‌ها تو پایان کار باید لیسه گیری بشه. قسمت‌هایی از رنگ ماشین که لیسه گیری میشه جزء رنگ حساب نمیشه. معمولاً وقتی که ماشین رو برای تشخیص رنگ پیش کارشناس میبرن، اگه اون مقدار لیسه گیری کمتر از کف دست باشه، معمولاً اون کارشناس تو برگه‌ای که برای کارشناسی میده قید نمیکنه این موضوع رو. اینجا من شروع میکنم اون قسمت از فرو رفتگی از خط در رو با یه دونه تیفور شروع میکنم به کشیدنش که بتونیم به اصطلاح در رو قواره کنیم و کار صافکاری رو بتونیم راحت تر انجام بدیم. علاوه بر راحت تر این که آسیبی وارد نشه به ورق ماشین و همینطور رنگ ماشین. این کار رو باید توی چندین مرحله انجام بدیم تا اون ورقی که در حال صافکاریش هستیم تقریباً به اون شکل اولیه خودش برگرده و در حین این که داریم اون قسمت از ورق رو میکشیم، اون رگه هایی که ایجاد میشه با استفاده از نیش خوابون میخوابونیمش که ورقمون فرم بگیره. همونطور که میدونید ماشینای چینی رنگای ضعیفی دارن، پس حتی الامکان باید سعی کنیم که اون چسبونکایی که میچسبونیم چسبش رو زیاد بهش حرارت ندیم، چون ممکنه در حین کشیدن رنگ ماشین هم با خودش بکنه. یه جاهایی از کار میل و نیش خوابون به کارمون نمیاد و ما باید با استفاده از مشتی و چکش و یا قالب تنه اون قسمت رو صافکاری کنیم. بدون صافکاری سنتی PDR اصلا معنی پیدا نمیکنه، چون ممکنه جاهایی از ورق آسیب دیدگی به شکلی باشه، ورق جوری چروک شده باشه که میله و نیشخوابون اصلا به کارمون نیاد، و یا اینکه اگه بخوایم از میله و نیشخوابون استفاده کنیم چندین برابر زمان سپری کنیم برای صاف کردن اونجا. تو این مرحله از کار من متوجه میشم که ورقی که دارم کار صافکاریش انجام میدم تو حین تصادفی که داشته، تصادف به قدری شدید بوده که ورق کش اومده، یعنی اصطلاحاً بهش باد افتاده و ما دو راه بیشتر نداریم برای این موضوع، یا اینکه از بالا با استفاده از دستگاه جوش بادگیری کار بادگیریش رو انجام بدیم و یا اینکه با دستگاه بادگیری بیرنگی از پایین این کار رو انجام بدیم. من هر دو حالت رو انجام دادم و اینکه کار بادگیری از روی ورق همونطوری که میبینید کار ساده تری هست نسبت به پشت ورق. برای اینکه از پشت ورق کار بادگیری رو انجام بدیم باید اون قسمت آستر رو خوب پاکش کنیم، به آهن برسونیم با استفاده از ضد رنگ که بتونیم اون اتصال رو خوب برقرار کنیم. من اینجا ضد رنگ رو با استفاده از یک قلمو به آستر پشت ورق میمالم. قسمتی که من دارم کار صافکاریش انجام میدم همونطور که میبینید پشت دوبله هستش و ما برای اینکه دسترسی پیدا کنیم به اون ورق پشت دوبله نیازه که سری بادگیریمون و اون سری کربانیشو عوض کنیم و به جاش سیخ ببندیم که بتونیم دقیقاً همون نقطه‌ای که باد افتاده رو کار بادگیری از پشت ورقش رو انجام بدیم. تو این حالت اون درجه دستکارم تو حالت حداکثر قرار میدیم که اون حرارت لازم رو برامون ایجاد کنه. کار PDR من دیگه تقریبا تموم شده. اون قسمت رنگ ریخته از در رو یه مقدار سوهان میزنم با استفاده از سنگ فرز که در رو ببرم تحویل نقاش بدم. قسمت رنگ ریخته رو میدم که نقاش یک مرحله روش آستر بماله تا اینکه ایراداش دیده بشه
و یه مقدارم کار میله زنی و نیشخابون انجام بدم که کار PDR هم تکمیل بشه. برای اینکه رنگ ریختگی کاملا محو بشه، لیسه کاری هم معمولا توی چند مرحله انجام میشه. کار صافکاری دیگه تموم شد. من در رو میارم نصب میکنم رو ماشین که ماشین رو ببرم کامل تحویل نقاش بدم که بقیه کاراشو انجام بده. همونطور که میبینید کار مرحله به مرحله دقیق و خیلی با ظرافت انجام میشه که اون نتیجه دلخواهمون که از کار صافکاری هستش حاصل بشه. کار نقاشی هم تموم شد و من رودریا و فلاپایی که برای در هستش همش رو جا میزنم که ماشین رو تحویل مشتری عزیزمون بدیم. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودی. اگه دوست داشتی این ویدیو رو برای همکارای دیگت و آشناهای دیگت هم بفرست. ممنون ازت.